ماییم که از پادشاهان باج گرفتیم، زان پس که از ایشان کمر و تاج گرفتیم. دیهیم و سریر از گوهر و عاج گرفتیم، اموال و ذخایرشان تاراج گرفتیم. و از پیکرشان دیبه و دیباج گرفتیم. ماییم که از دریا امواج گرفتیم، و اندیشه نکردیم ز طوفان و ز تیار. در چین و ختن ولوله از هیبت ما بود، در مصر و عدن غلغله از شوکت ما بود. در اندلس و روم عیان قدرت ما بود، قرناطه و اشبیلیه در طاعت ما بود. صقلیه نهان در کنف رایت ما بود، فرمان همایون قضا آیت ما بود. جاری به زمین و فلک و ثابت و سیار. خاک عرب از مشرق اقصا گذراندیم، و از ناحیه غرب به افریقیه راندیم. امروز گرفتار غم و محنت و رنجیم، در داو فره باخته اندر شش و پنجیم. با ناله و افسوس در این زیر سپنجیم، چون زلف عروسان همه در چین و شکنجیم. هم سوخت کاشانه و هم باخت گنجیم. ماییم که در سوگ و طرب قافیه سنجیم، جغدیم به ویرانه هزاریم به گلزار. ماهت به محاق اندر و شاهت به قری شد، و از باغ تو ریحان و سپرغم سپری شد. انده ز سفر آمد و شادی سفری شد، دیوانه به دیوان تو گستاخ و جری شد. وان اهرمن شوم به خرگاه پری شد، پیراهن نسرین تن گلبرگ تری شد. آلوده به خون دل و چاک از ستم خار. مرغان بساتین را منقار بریدند، اوراق ریاحین را تومار دریدند. گاوان شکم خاره به گلزار کریدند، گرگان ز پی یوسف بسیار دویدند. تا عاقبت او را سوی بازار کشیدند، یاران بفروختندش و اغیار خریدند. آوخ ز فروشنده، دریغا ز خریدار. افسوس که این مزرعه را آب گرفته، دهقان مصیبت زده را خواب گرفته. خون دل ما رنگ می ناب گرفته، و سوزش تب پیکرمان تاب گرفته. رخسار هنر گونه مهتاب گرفته، چشمان خرد پرده ز خوناب گرفته. ابری شده بالا و گرفته است فضا را، و از دود و شرر تیره نموده است هوا را. آتش زده سکان زمین را و سما را، سوزانده به چرخ اختر و در خاک گیا را. ای واسطه رحمت حق بحر خدا را، زین خاک بگردان ره طوفان بلا را. بشکاف ز هم سینه این ابر شرربار.